سلام به همه دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه و سه قسمت قبل ژئومتری نود رو دیده باشید و سرحال و آماده بریم سراغ قسمت چهارم. تو این قسمت یه ذره باید در مورد ریاضی، یه مقداری در مورد منحنی ها با هم صحبت کنیم. من یه سطح یه پلین میذارم و بریم ببینیم که چی کار میکنیم. ما به این فعلا نیازی نداریم. خب توی بخش منحنی ها اینجا توی قسمت پریمیتیو یه سری منحنی آماده براتون گذاشته. شما توی بلندر هم که یه سری دارید، ادان دارید که میتونید شاید 70-80 تا کرو آماده بذارید برای خودتون که دستتون بازه. اینجا هم با چند تا شروع کرده. بریم ببینیم که چیکار می‌خوایم بکنیم. بریم توی استار، یه دونه دایره، چیزای مهم رو میذارم، بقیه رو خودتون راحت تست کنید. این حالت فنریه اسپیرال و یه دونم که خیلی مهمه لاین. دونه دونه وصل کنم. خروجی ها رو ببینید. این که خب ستاره است، این که دایره است، این که یه خطه، اینه یه کرو ساده است و اینم که اسپیراله دیگه. اینا رو همه رو استاد هستید خودتون. بریم ببینیم که چی کار میخوایم بکنیم. از کرو لاین شروع میکنم. اینا رو میذارم یه گوشه‌ای و خب ما دیگه حرفه‌ای شدیم. 3 جلسه با هم رفتیم جلو. میدونیم که وقتی که داریم در مورد یک موضوعی یا یک آبجکتی داریم صحبت میکنیم، اون موضوع، اون حالا هر ساختاری که میخواد داشته باشه، تعداد ورتکساش، تعداد پوینتاش، تعداد گره‌هاش، نقطه‌هاش، هر اسم میخواید روش بذارید، فیساش و لبه‌هاش، اجاش، کاملا اینجا برای ما نمایش داده میشه. خب وقتی من یک منحنی دارم اصلا توی فضای مشم نمیره، پس توی زیرگروه کرو میبینم که اینجا 2 تا پوینت دارم و کرو پوینت هم 2 تا ورتکس داره با ایندکس 0 و 1. اولین قدم من چجوری میتونم تعداد نقاط روی یک لاین یا یک کرومو افزایش بدم؟ ریسامپل. همون کاری که توی محیط داخلی بلندر میکنید. ریسامپل کرو میاد سامپلینگش رو دوباره براتون انجام میده. تعداد ورتکس هایی که اضافه میکنم چند تاست؟ 10 تاست. از اول تا آخرش میاد 10 تا برام اضافه میکنه، 0 تا 9. خب پس من با دستور ریسامپل خیلی راحت میتونم این کار رو بکنم. آپشن هاش چیاست؟ تعداد، طول. ما این دوتا برامون خیلی مهمه. توی طول میگه هر چقدر که بر اساس طول، توی تعداد بر اساس تعداد. درست شد؟ من این رو 10 میذارم. اینا رو دیگه یواش یواش بچه‌ها نودا رو باید خودتون آپشناش هم کار بکنید، چون ما نمیخوایم جزئیات ریز بریز بریم. خب ما اینجا یه سلکشن داریم. سلکشن رو توی قسمت 2 و 3 باهاش کار کردیم. همون قواعد کاملا برقراره، هیچ اتفاقی نمیفته. همونا رو میتونید استفاده بکنید. خب تا دانشی که تا اینجا داشتیم بریم ببینیم که چی کار باید بکنیم. اینستنس آن پوینت. من دیگه چیزایی که تو 3 قسمت قبل توضیح دادیم و به هیچ عنوان توضیح نمیدم. هم وقتمون گرفته میشه، خسته میشیم هممون، هم این که بهتره کارهای دیگه ای انجام بدیم. خب یه نکته، من الان اومدم یه اینستنس آن پوینت گرفتم، بعد حالا یه چیزی برای اینستنسش بدم جلسه اول که اینو بتونم اینجا تکثیر کنم. اگر توی صحنه یک شکلی رو داشته باشم، ما الان اومدیم روی پلین چیز کردیم دیگه، روی پلین در حقیقت ژئومتری نود رو گذاشتیم. اگر صحنمون توی صحنه خودمون آبجکت های دیگه ای داشته باشیم، چجوری بیاریمش توی ژئومتری نود که داریم باش کار میکنیم روی یه آبجکت دیگه؟ میایم از آبجکت اینفو استفاده میکنیم. آبجکت اینفو آبجکت هایی که داخل صحنمون هست رو بهمون میگه کدومش رو میخوایم. میتونید بیاید با قطره چکون انتخاب کنید، میتونید از روی اسمش انتخاب کنید. من الان گفتم که توی اون مود این اصلا خب فعلا دیزیبلش باشه. توی پلینم یه دونه کرو دادم، کرومو 10 تا پوینت بهش اضافه کردم، یعنی کردمش ریسامپلش کردم، نشد 12 تا، ریسامپل شد 10 تا طبق طولش. و
این اینستنس گرفتم روی نقاطش چی رو؟ این دونات رو. خب میام اینجا دوناتمو کوچیک میکنم. چرا پس این اتفاق افتاد؟ چرا الان نمیتونم این تغییرات رو بدم؟ تغییرات رو کجا میام میدم؟ در اسکیل 1/10 میگم باشه. چجوری میتونستم خیلی راحت تر این کار رو بکنم؟ امروز از یه روش دیگه راحت تر میگم که اصولا همه استفاده میکنن. خیلی هم راحت تره. ولیو میذاشتم و میتونستم با این ولیو هر سه تا پارامتر رو با هم کنترل بکنم. خب این دونات همو فعلا دیسپلی شد نشون نمیدم تو صفحه، هایدش میکنم و اینم تعدادی که اینجا تکثیر کردم. این چیزی که تو جلسه اول با هم رفتیم، الان فقط کرو رو بهش اضافه کردیم. ما الان فقط گفتیم آقا داریم اینو بر اساس یک منحنی میریم جلو. داستان چیه؟ ما میخوایم امروز روی منحنی ها بیشتر کار کنیم. بیایم این اینستنس رو ببریم جلو. آبجکت اینفو هم که متوجه شدید هم خود ساختارش رو به ما میده، هم اسکیل و روتیشن و لوکیشن که پوزیشنش میشه رو همه رو به ما میده. نکته چیه؟ این قسمت اوریجینال ریلیتیو رو شما میتونید توی آموزش بلندرهای 5 قسمت اولیه هم اونجا ببینید. تا کامل در مورد موقعیت مطلق و موقعیت نسبی صحبت کردن. اونجا میتونید ببینید که چه اتفاقی میفته. تو کارم یه ذره بهتون اشاره میکنم داستان چیه. خب ما پس اگر بخوایم موضوعی رو از تو صفحه انتخاب بکنیم، میایم اینجا میذاریم. به این برای نمونه یه دونه سوزان هم بذاریم اینجا. میریم دوباره توی این جیومتری نود سوزان انتخاب میکنم و سوزان میفته این رو. درست شد. حالا میتونم از لوکیشن، روتیشن و اسکیل این هم استفاده بکنم. الان همین کار رو میخوام بکنم. الان میخوام بیام بگم، اونم مخفیش کردم که تو مزاحم دیدمون نشه. این یه ذره بیارمش اینجا. خب الان میخوام همین کار رو بکنم. میگم آقا اسکیلی که اسکیل این صفحه الان همه روی 1. ببخشید چه دستم نمیره. اسکیل همه روی 1. همه اونا رو با اسکیل 1 در نظر گرفتم. اگر بیام از اسکیل این استفاده بکنم چه اتفاقی میفته؟ چجوری میتونم الان این اسکیل رو کنترلش بکنم؟ بریم سوزانم رو ببینیم. الان که این کار کردم اسکیل سوزان برام روی اسکیل اینستنس هم اعمال میشه. حالا اسکیل رو ور میدارم، سوزان رو کوچیک و بزرگ میکنم. الان برام بی تأثیره. درست شد؟ پس وقتی که از آبجکت اینفو استفاده میکنید و میخواید اسکیلش بیاد رو اسکیل اینستنس شما اوورراید بشه، یعنی همون اسکیل باشه، کافیه این اسکیل آبجکت اینفو یعنی آبجکتی که از تو صحنه آوردم. آبجکت اینفو رو داشته باشید و خیلی راحت اضافه بکنید. الان اسکیل این سوزان وصل شده به اسکیل اینستنس هایی که اینجا دارم. خب خیلی خوبه که پس الان من میتونم با این یه ذره بیارمش این ورتر که شما ببینید اسکیلش رو کنترل بکنم. پس ما با آبجکت اینفو میتونیم خیلی راحت اطلاعات رو بگیریم، لوکیشن همه چی داشته باشیم. اینو پاکش میکنیم. ما کاری نداریم، خود سوزان هم پاک میکنیم تو صفحه و لوکیشن همه چی داشته باشیم. اینو پاکش میکنیم. ما کاری نداریم، خود سوزان هم پاک میکنیم تو صفحه و میریم. این دفعه میخوایم از خود کرو ها مش بسازیم و استفاده بکنیم. مثلا ستاره رو میارم. خب اگر من ستاره رو سبز دیگه به اینستنس وصل بکنم، طبق جلسه 2 و 3 که یادم نیست کدوم جلسه بود، چون اینا ساختار ژئومتریه، تایپ ژئومتریه، پس من میتونم این دوتا رو به هم وصل کنم بدون این که اصلا بدونم چیه. میتونم این کار رو انجام بدم. خب اومده به تعداد 10 تا. طول این کروه چه کجاست؟ تو خود کرو لاین طول کرو اینجا تعیین کردیم. اومده 10 تا برای من. طولش رو بذار بکنم 3. 10 تا تکثیر گرفت، کپی گرفت، اینستنس گرفته روی اونا. چی کار میخوایم بکنیم؟ یه ذره باید روی اینا میخوایم امروز کار بکنیم. اگر من بخوام یک کرو رو تبدیلش بکنم به مش، تو مش
curve to mesh. چه اتفاقی میفته؟ من یک منحنی دارم، تبدیلش دارم میکنم به یک مشی، به یه پروفایلی نیاز دارم دیگه، به یک منحنی دیگه نیاز دارم. جلسه فکر کنم 2 آموزش بلندر که در مورد منحنی ها صحبت کردیم، یه منحنی وقتی دارید به یه مش تبدیل میکنید به یک چیز واسطی نیاز دارید که اون ضخامت و شکل و ایناشو به شما بده. من میام دایره رو میارم، میگم آقا اینو بیا اینجوری با این پروفایل. قبل از اینکه بفهمیم چی میشه، من اصلا فقط میام اینو میدم به خروجی. اینجا یک ستاره ای دارم که یک دایره رو میام روش به عنوان پروفایل قرار میدم. دایره رو کوچولو کنم که ببینید چه اتفاقی داره میفته. درست شد؟ این الان شکلیه که برای ما سه‌بعدی مش شد دیگه. الان دیگه اینجا از این قسمت نود به بعد اینجا مش داریم، از این ور کرو کانورتش کردیم از کرو تو مش. خب بریم اینو بذاریم اینجا، این اینستنسمون رو میدیم بهش. ما 10 تا از این داریم. چه جالب. خب بیاین بچه‌ها، ما این دوتا رو یه ذره می‌خوایم باشون ور بریم، بیاریمشون پایین. این دوتا رو بیاریم اینجا و بدیمش به خروجی هم بیاریم اینجا. ببینیم بعد برمیگردیم بالا ادامه‌مون رو میدیم. خب شما نود رنگل رو که نصب کرده باشید که توضیحش رو دادم تو جلسات قبل، کنترل و شیفت رو که نگه دارید، 2 تا نود رو به هم با کلیک راست بکشید، کنترل و شیفت رو نگه می‌دارید، کلیک راست رو می‌گیرید، از رو نود بالایی میاد رو نود پایینی. این دو تایی که ژئومتری ان، خودش براتون جوین ژئومتری رو اضافه میکنه. نخواستید یادتون رفت، اصلا این چیزا یادتون نمیمونه، میگیرید جوین ژئومتری، این یکی هم دستی میندازید تو این هم که وصل میکنید. چجوری هر نودی رو مستقیم بزنم بدونی که دستمو بکشم به آوتپوت؟ آلت شیفت و کلیک. قطعش میکنم اینو، آلت شیفت یک کلیک میزنید وصل میشه. خب من اومدم 2 تا ژئومتری رو با هم جوین کردم. این دایره کجاست؟ اینه. این دایره اینه. اینم که ستاره مونه. میام یک دونه منحنی دیگه هم اضافه میکنم. مثلا بیاین یه دونه منحنی چیز اضافه کنیم، مربعی. اینم منحنی بعدیمه. اینو اینجوری میذارم. حالا میارمش تو کار، یه ذره شلوغش نکنیم. این دوتا رو وقتی که دارم میتونم از ابزارهای مختلفمون مثل فیل و اینجور چیزا استفاده کنم. اینو فیل رو میزنم، داخل کروامو پر میکنم، کپ میسازم براشون، یه دونه فیل میزنم و این پر میشه. حالا میایم با این دایره ها بازی میکنیم و این ستاره. الان اینجاها برای من فیس درست شده و اگر از دستوری مثل اکسترود استفاده کنم میتونم یک آبجکت سه‌بعدی داشته باشم. بچه‌ها نگاه کنید، این الان ربطی به ژئومتری نود نداره. این کار کردن با بلندر، دستوراتی که تو بلندر داشتید هموناست، هموناست. اکسترود، فیل کرو، اینا چیزایی که داشتید. شما خودتونم میتونید حتی اگر چیزی تو ذهنتون میاد سرچ کنید ببینید هستش اصلا معادلش، که بتونید راحت این کار رو انجام بدید. مثلا ما تو منحنی‌ها چی داریم؟ فیلت داریم. سرچ میکنم فیلت، چه جالب هست. فیلت رو کجا بذاریم قبل از اینکه مش بشه؟ او چه شکل پیچیده شد. بیاین این دوتا رو میوتش بکنیم ببینیم چی کار داره میکنه. فیلت میاد اون شکلمو بذارید اینم قطع کنم که ببینید چیه. ستاره رو نگاه کنید، فیلت چی کارش میکرد؟ دقیقا همون دستور فیلت رو روی ورتکساش داره انجام میده. درست شد؟
حالا هم حالت منحنی داره هم حالت چند ضلعی داره که اینجا میتونید تعداد فیلتاتون رو تعیین کنید. اون میشه چنفر، این میشه فیلت. میتونید بگید منحنیشون به چه صورتی باشه، یا اینکه نه بزیر باشه، یا اینکه نه به صورت منحنی باشه. اینجا انتخاب میکنید. حالا این یه چیزای عجیبی به من میده وقتی که از اون میزان شعاعی که مد نظر برای فیلت کردن این یا چنفر کردن اینا رد میشیم، یه اتفاقات جالبی میفته. بیاین این دایره رو هم بهش اضافه بکنم، ببینید چی جوری میشه. این یکی هم اضافه میکنم، تمام چیزا رو داره میزنه دیگه. نگاه کنید این دوتا قطع، چرا قطعش میکنم، میوتشون میکنم. الان این مربع یا مستطیلی که داشتم رو اینم داره این کار میکنه. اگر از این حد رد شم و فیل بکنم، تو پرش بکنم کرو، همچین چیز جالبی به دست میاد. نگاه کنید و شما میتونید با ترکیب این کروها شکل عجیب غریب درست کنید. اینجا رو نگاه کنید، من این فیلت رو برگردونم اینجا، ببینید چقدر باحال شد. بچه‌ای که از این موشن گرافیک های این مدلی درست میکنن، همین الان ایده خدمت شما. کافیه که فقط اینو یه حرکت روتیت بدید یا اسکیلش کنید، یا بیاید اینجا توی ستاره مثلا بیاید شعاع ستاره رو کم و زیاد کنید. این همین الان یه دونه موشن گرافیک خیلی باحال میتونید از این درست کنید. اینا تمام این گزینه ها انیمیشن بشن. انیمیت چیکار میکنیم؟ همون تمام داستان هایی که توی بلندر وجود داره در جیومتری نود هم هست دیگه. میایید اینجا کلید میزنید یا میایید اینجا کلیک راست میکنید، اد کی فریم میکنید یا با آی میزنید، فرقی نمیکنه. آی رو هر کدوم از این آپشن ها یه کلید براتون میزنه. الان اینجا این دوه، میام تو فریم 114 میگم مثلا این حالت کن آی. اینم برام انیمیشن کرد. نگاه کنید، پلی بکنم، ببینید چه چیز جالبی. اصلا کار خاصی هم نمی‌کنم و دارم، یعنی خودم به یکی اینو نشون بده باید خیلی فکر کنم اینو چه جوری درست کرده و قطعا به هیچ نتیجه هم نمیرسم، ولی خیلی جالبه. شما الان با 2 تا ستاره و با یه ستاره و یه دایره و یه مستطیل با 3 تا کرو ساده میتونید یه همچین چیزی درست کنید. خب آقا وقتی من یه همچین فرمی درست کردم، اکسترودش هم میتونم بکنم. اگر این شکل اکسترود بشه به هم یه مش کامل میده. ببینید همین الان میتونید یه متریال بامزه به این بدید و بیاید این رندر کنید. خب اینا برای میذارید برای رندر کردن این. حالا اینجا ما چی کار داشتیم میکردیم؟ اینو میاریمش این ور، میاریمش اینجا، خروجی آوتپوتمون هم میبریم سر جاش. این اینستنس رو میدیم بهش. این اینستنس چی بود؟ ما به این اینستنس اومدیم گفتیم یه ستاره دادیم و فلان، اینا رو پاک میکنیم، نمیخوایم اینا رو. خروجی این چیزی که درست کردم رو به این اینستنس میدم. الان این اینستنس 10 تا نقطه روی کرو هم درست کردم. پله پله بریم جلو. 10 تا نقطه رو کرو اومدم دادم به این اینستنس آن پوینت که برام تکثیر بکنه یه چیزی رو. چه چیزی رو؟ این چیزی که الان اینجا ساختیم با این 3 تا کروه 10 بار به تعداد ورتکس های این انداخته. پلی کنیم. ما الان اینو داریم. این یه چیزا ما الان اینو داریم، یه چیز آماده و میخوایم روش یه ذره بیشتر با هم کار کنیم. الان یه ذره به ریاضی نیاز داریم یواش یواش توی کار. یه توضیحات کوچیکی در مورد ریاضیات بهتون میدم و
شما امروز روی ریاضی باید بشینید، از این به بعد یه ذره کار کنید با نودای ریاضی در سلکشن ها، در پوزیشن ها و اسکیل ها. فعلا روی چرخش خیلی خودتون تست بگیرید، ولی روی چرخش چون یه داستانی داره روتیت باید بیشتر باهاتون در موردش صحبت بکنم. خب ما الان پس تونستیم این کار رو انجام بدیم. این شکله که الان دیدنش خیلی هم جالبه اینجا برامون هست. حالا یه سوالی، من اگر بخوام این رو بر اساس ایندکسش اسکیلش رو عوض بکنم چیکار باید بکنم؟ میام اینجا ایندکس رو میذارم، از ایندکس باید بفرستم توی اسکیل. اینجا رو ببینید. خب وقتی که این ایندکس رو وصل میکنیم چه اتفاقی میفته؟ از اینجا که هیچی نمیفهمیم، ولی ما دیگه یواش یواش داریم حرفه‌ای میشیم. باید بریم ببینیم که الان این چی شده، چرا یه همچین اتفاقی افتاده. میایم اینجا پوزیشن، روتیشن، اسکیل، ایندکس 0 اسکیلش 0، ایندکس 1 اسکیلش 1، ایندکس 2 3 4 5 6. پس درست شد اون کاری که من میخواستم بکنم. فقط یه اتفاقی افتاد، اینجا اومده بر اساس 0 تا 9 اینا اسکیلاشون از 0 تا 9 بزرگ شده، ولی کن همشون پوزیشناشون کجاست؟ پوزیشناشون توی محور یه جوریه که این فاصله رو شما نمیبینید. نگاه کنید، برم توی این دید نگاه کنید، پوزیشن اولا که ایکس و وایشون صفره، همشون رو مرکزن. بعد این شده 0 اینجاست، ببینیدش. بعدیش 3 بعدیش اومده بالاتر، بعدیش اومده بالاتر، بعدیش اومده بالاتر. من اینو چجوری باید کنترلش بکنم؟ چی کار باید بکنم؟ از پوزیشن استفاده میکنم. set پوزیشن کجا بذارمش؟ میام میذارمش بعد از اینستنس، ببینم کاری که دارم میکنم درسته یا نه. چون من اینجا تکثیر رو کردم، الان باید اون 10 تا تکثیر شده رو دونه دونه ببرم بالا. آفستش رو چجوری ببرم بالا؟ تو محور Z. ما تو محور Z که اصلا نمیتونیم اینو اینجوری ببریم بالا. خب ما یاد گرفته بودیم بر اساس ایندکس چجوری اینا رو تغییر بدیم، چجوری فقط این کارو بکنیم. ایندکس رو میام وصل میکنم به آفست. بعد میگم اینا رو دیگه یاد گرفتیم، سپریتش میکنم، یه ریروت هم میذارم اینجا بچه، اینم میذارم اینجا که این تر تمیز بشه. یه ایندکس دادیم به اسکیل، اینم اینجا. خب میگم از تو محور زد ها بیارش بالا. چرا پس این اتفاق افتاد دوباره؟ خب ما نمیدونیم که چی به چی شده. بریم اینجا ببینیم شده 0 0 0 1 1 1 و 3 دهم 2 2. چرا همه اینا داره با هم میره بالا؟ چون من برداشتم اینو سپریتش کردم، اما یک دونه ولیو رو فرستادم تو وکتور. اینجا باید چی کار میکردیم؟ از کمباین استفاده میکردیم، میدادیمش به زدش فقط. درست شد؟ میدادیمش فقط به زد. الان درست شد. بیایم اول نگاه کنیم، بازم به چشممون اعتماد نمی کنیم. 0 و 0 0 و 0 0 و 0. پس x و وایش درسته. x و وای تو محور چیز همشون روی مرکزن. اوکی؟ خب خوب شد. تو محور زد ها 0 1 2 4 5. خب به ترتیب داره میاد بالا. بر چه اساسی؟ بر اساس فاصله ورتکس ها. ورتکس های کجا؟ کدوم ورتکس ها؟ میایم اینجا ما یه لاینی داریم. اینو نگاه کنید بچه ها، من اینو الان جابجا میکنم. اینجا من دارم زد رو جابجا میکنم. هم به مشم نگاه کنید، هم به پوزیشن زد نگاه کنید. من دارم طول لاین رو زیاد میکنم، کرو لاینی که اول داشتم. درست شد؟ آقا این قابلیت انیمیشن داره. بله چرا نداره؟ توی فریم یک یه
مثلا میذاریم 20 آیو میزنم این انیمیت شه تو فریم مثلا 50 همینجا الکی چیزم درست کنم تو فریم 50 میارمش پایین آیو میزنم باز تو فریم مثلا 100 میکنمش همون 20 دوباره آی برگردیم ببینیم چی مزخرفی درست کردیم. خب این چیزی که من امروز درست کردم و به خودم افتخار میکنم که همچین چیزی رو درست کردم. اینجا ببینید ما پس بچه ها قابلیت های متحرک سازیامون و انیمیشنمون کامله. حالا یه ذره بیاین شکل رو پیچیدهش بکنیم. برای پیچیده کردنش من نیاز دارم که این کرو هایی که داشتم برای اینکه شلوغ نشه قضیه از خروجی اون کرو میفرستم به خروجی. بریم اینجا ببینیم چی درست کردیم. خب این شکلی بود که درست کرده بودیم. من میام تعداد پوینت های ستارم هم کم و زیاد میکنم. آقا تو فریم 0 این باشه 7 تا آی انیمیتش میکنم. تو فریم 50 باشه 15 تا آی دوباره میزنم. تو فریم 100 هم باشه مثلا باز 7 تا. من یه ذره حالت برگشت رفت و برگشتی باشه آی. خب پس من الان میتونم اینجا تو این انیمیشن یه همچین چیزی رو بر اساس اون تعداد استارها هم درست بکنم. خب من حالا میخوام یه ذره اینو پیچیده‌اش کنم. اینو اینجا متحرک کردیم. اوکی درست. میام توستشو یعنی حول محور خودش میخوام بچرخونمش. برای اینکه بفهمین این چیکار میکنه کسی که اون جلسات اول آموزش بلندر رو ندیدن اینو میفرستن با آوتپوت. الان این مستقیم رفته با آوتپوت. ببینیم چیه. آقا این استار محور مرکزیش کجاست؟ این نقطه مرکزیش. چرخوندن حولش چیه؟ اینه چلوندن لباس که میخواید لباسو خوش کنید. نگاه کنید توست چیکار میکنه. ببینید میچرخونه حول محور مرکزی. اینا دیگه داده های بلندرتونه ها ربطی به چیز نداره. تو همه نرم افزارام همین هست. خب بیایم ما از این هم استفاده بکنیم برای انیمیت کردن. اینو 0 میذارم نود اکسترودم رو میفرستم به خروجی و میام این تویست رو میچرخونم. چه بامزه میشه. پس اینم انیمیت میکنم. آقا تو فریم 0 تو همین 0 باش آی. تو فریم 50 تو بیا بچرخ اینجوری شو هرچی هست. تو فریم 100 هم دوباره 0 شو آی. بریم ببینیم چه مزخرفی درست کردیم. اینجا میا اوه پلی کنیم. تپ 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 تپ. من از این چیز خوشم نمیاد. از اینکه تعداد نقاطش رو اضافه کردیم پله میزنه. خیلی جالب نشد. کلیک راست میکنم دیلیت میکنم این کی فریمو. یا میتونم کلا کلیر کنم اصلا بگم این نمیخواد انیمیشن داشته باشه متحرک باشه. این قشنگتره. اون پله رو دوست نداشتم. خب ما هم با تویست کار کردیم هم با این. یه ذره تعداد اینا رو بیشتر بکنیم که جالب بشه. خوبه 8 تاش جالب شد. ببینیم آره. بریم سراغ این مستطیلی که درست کردیم. ببینیم اینو چیکار رو میشه باش کرد. اینو میشینیم اینجوری زیاد و کم بکنیم. خب خوبه. اوایل کار 2 انیمیت کلید میزنیم تو فریم 50 بیاد اینجا کلید تو فریم 100 همون 2 دوباره کلید. ببینیم چی میشه. خب اوکی خوبه دیگه بس دیگه وقت برای نذاریم. شما خودتون با این بازی بکنید ببینید چی به چی میشه. بریم سراغ اینستنسمون. اینستنس رو بدیم به خروجی و پوزیشنش هم که جابجا کردیم ببینیم چی شد. ولی تو لیاوت این اتفاقه. خب پلی با موزیک هم براتون میذارم که قشنگ میشه. خب ما یه همچین چیزی رو ساختیم. خب چی کارش بکنیم حالا؟ یه ذره میخوایم امروز روی همین بیشتر با هم وقت بذاریم. فکر کنم نیم ساعت شده. یه رو 10 دقیقه دیگه هم بگم که برسم آپلودش هم بکنم و اگه تمرین ها رو بچه ها بفرستن منم سر ذوق بیام ادامه بدم. ولی خب کسی این فکر کنم فقط 3 نفر برای من فرستادن تا حالا.
خب اینو از این وری بذاریم ببینیم چی شد. اوکی، این تا همینجا باشه. خروجیمون کو؟ اینم خروجی کار که کار نهاییمون بود. نهاییمون بود. ببینیم. بله. خب بچه طبق چیزی که داشتیم، درسی که داشتیم، آیا میشد من اینو به صورت تب، به صورت گروه، در حقیقت میگم تب، به صورت گروه انتخابش بکنم، کنترل جی بزنم و یه اسمی برای گروهش بذارم؟ آیا میشد این کارو بکنم؟ بریم ببینیم که چی کارو باید میکردیم. اسمشو میذاریم عجق و عجق. لیبلش هم میذاریم عجب. اسم گروهش هم میذاریم همون عجق و عجق. خب ما اینو ساختیم و پاکش هم میکنیم، اصلا هیچی نمیخوایم. اینو درست هم پاک میکنیم. بریم روی صفحه یه پلین دیگه بذاریم، تعدادش رو زیاد بکنیم، یا اینجا ساب دیواید رو تعداد بدید، اینا رو حال کاری نداریم. و بریم یه جیومتری نود براش تعریف کنیم. میگیم بیا یه اینستنس آن پوینت بگیر. چی رو؟ خب نقاطو که داریم، چی رو بندازیم روش؟ عجق و عجق. اوه چی شد؟ ببینیم. درره. اسکیلش رو باید کم بکنیم مثلا 1/10 کمتر. ببینیم چی درست کردیم. ما یه نودی درست کردیم، یه چیز عجق و عجق درست کردیم. اینجا این رو همش داره تکثیر میشه. ببینید شما از همین الان فقط خلاقیتتونه که میتونه شما رو محدود کنی یه چیزی درست کنی. خیلی چیزهای پیچیده میتونید درست کنی. و بریم ببینیم چیکارش بکنیم. آقا یه دقیقه من اینو قطع میکنم و اینپوت رو میدم. گروپ اینپوت رو میدم به خروجی. میام اینجا میخوام یه حرکتی بزنم، یه دونه کره میذارم، یه ذره بزرگش میکنم. خوبه میارمش پایین تر یه ذره. اینو میگم برخورد. اینم لباس، شبیه ساز پارچه. پلی میکنیم. آها من اینو برعکس گذاشته بودم، ویوپورت همو برعکس کرده بودم. اینو بیارم بالا. خب شبیه ساز پارچه، تعداد مشاش کمه، ساب دیواید بیشتر، دوره از اول باید بیاد پایین ببینیم چی میشه. خب نمیخوام مشاش رو زیاد کنم چون تعداد اون چیزا دیده نمیشه. حالا اگر توی سطح هم ما مگه برای این جیومتری نود در نظر نگرفتیم؟ خب نمیدونم. اگر توی سطح هم بیام این اینستنس آن پوینت داشته باشم و عجق و عجق رو بهش بدم، با اندازه بسیار کوچیک، نگاه کنید چه اتفاقی میفته. اون داره پارچه میفته رو اون، اینم داره بر اساس اون پارچه که خم میشه، اینم خودش اون تعداد میرن رو هم. یعنی اینو بکنمش اینقدر، یه ذره بیشترش بکنم. ببینید
اون داره انیمیشنش خودش پلی میشه، این بر اساس اینم خم شده. شما دیگه محدودیت های خودتونه که چی کار درست میکنید و چی میسازید. بریم سراغ یه چیز ریاضی. کیوب از اول بکشم و به این اینجا میدم یه دونه کرو لاین، اینم پاک میکنیم فعلا. خب ما یه خطی داریم، قرار شد ریسمپلش بکنیم. برای چی؟ اگر دوست داشتیم تعداد ورتکساش بره بالاتر، تعداد پوینتاش، میکنمش 10 تا. اوکی، اینو میکنم 10 تا و مش تو مشش میکنم. تو مش خواستم فکر کنم چجوری این ریاضیه رو دارم بهتون بگم، روشش رو اینجوری میریم و یه دونه سیرکلم میذاریم اینجا. این چیزی که تا الان یاد گرفتیم، یه دونه کرو با کرو تو مش و یه پروفایلی، خیلی راحت اینو چیز کردیم، تبدیلش کردیم به مدل سه‌بعدی. چیزی که تا حالا یاد گرفتیم با کرو تو مش و یک در حقیقت کرو واسط میتونیم یه خط یا یه کرو دیگر رو تبدیل کنیم به یه موضوع سه‌بعدی. اینم کمش میکنم و میخوام حالا نقاط این لاینم رو جابجا بکنم. دستور چی بود؟ چیزایی که تا الان یاد گرفتیم. ست پوزیشن. دستور ست پوزیشن چیکار میکرد؟ میاد موقعیت نقاط رو جابجا میکرد. الان من میخوام تو محور مثلا وای حرکت کنم. خب درسته، هیچ بحثی هم توش نیست. نصفشو میخوام بگم بره تو محور وای جلو. چی کار باید بکنم حالا؟ یا باید از سلکشن برم که تو جلسه 2 بود، یا میخوایم یه ذره با ریاضیاش امروز بازی بکنیم. اول اینکه هر کدوم از این لاین ها یه ایندکسی داشتن تا قبل از اینکه تبدیل بشه به مش سه‌بعدی. الان که مش سه‌بعدی شده با ورتکسش دیگه سر کار داریم. پس من هر کاری که میکنم قبل از اینکه تبدیلش بکنم به مش سه‌بعدی باید روش انجام بدم. اینو میارم بیرون. کجا میذارمش؟ روی اون خط اصلیم. اصلا این قسمتی که سه‌بعدی کردم رو میبریم ته، ما کاری به این نداریم. این قسمت اجازه بدید که درست کار کنیم. یه نکته بچه بهتون بگم، یه چند سال پیش یه کاری برای یه کار تبلیغاتی انجام دادم و یه سری سیم کارت بود میریخت رو هوا و جشنواره فروش بود. اینو انجام دادم، تموم شد و چون عجله‌ای زدم کارو و کار بامزه‌ای هم شده بود، یه ذره برخورداش زیاد بود، میخورد به این سد، از این سد میریخت رو اون سد و اینجور چیزا. من عجله شد دیگه ساختار کارو درست نکردم، نیومدم عنوانها، اسما، طبقه بندی ها رو درست بکنم. مثلا باید میومدم اینجا میگفتم این برای مشه که بعدا یادم بمونه نزدم، همینجوری شلخته درست کردم و کارا رو انجام دادم، تموم شد. 2-3 ماه بعد همون کار یه ادیت ساده میخواست. یعنی باورتون نمیشه، شاید ادیت در حد این بود که من نود مورد نظرم رو پیدا کنم. اون موقع با سینکینگ پارتیکل توی مکس درستش کرده بودم. نود مورد نظرم رو پیدا میکردم، 2 تا عدد بالا پایین میکردم، تغییرات انجام شده بود. جشنواره 10 روز اضافه شده بود حدودا، یادم نیست چون این قضیه مال خیلی پیشه. و یه عددی رو بعد اضافه میکردم، همین سیم کارت ها میریخ رو اون عدده و از اون بالا تبدیل میشد. یعنی سیم کارت میخورد به عدد مثلا 10 روز، از 10 روز هر یه دونه سیم کارت میشد 2 تا، اون 2 تا میشد مثلا 20 تا اسکناس. خیلی چیز ساده‌ای بود. یه سری شرط گذاشته بودم، شرط اول برخورد به اون سطح، شرط دوم فلان و همینطور آخر. آقا این بعد از 2 ماه به ما گفتن اینو ادیت کن و میتونستم اگر ستاپ صحنم درست بود شاید توی 15 دقیقه این کارو تموم میکردم و دیگه بقیهش میرفت برای رندر. من چون ستاپ صحنم و نودام درست نبود، فکر میکنم صبح نشستم پاش تا مثلا بعد از ظهر روز جمعه. آخرش نفهمیدم اینو چی کارش کردم، انقدر شلوغ پلوغ شده بود.
اون لحظه‌ای که شما دارید کار میکنید اون لحظه به چشتون همه چی درسته، میدونید آقا این اینجاست، اینو ریسمپل کردید، اومدید دارید موقعیت اینو جابجا میکنید. اینو سیو کنید، 10 روز بعد بازش کنید، ببینید بازم یادتون میمونه اصلا چی کارش کردین. بعد من مجبور شدم یه کاری که 10 دقیقه میتونستم مثلا 2 میلیون تومان براش بگیرم، فکر میکنم 3 روز شد. اصلا مجبور شدم از اول نودا رو دونه دونه میرفتم جلو. خیلی هم شلوغ کار کرده بودم چون وسط کار یه ایده به ذهنم رسیده بود، مخصوصا تبدیل اون سیم کارته به اسکناسایی که میریخت. اونجا رو پیدا نمیکردم تو کدوم بخش درست کردم، شلوغ پلوغ شده بود. اینو یادتون باشه همیشه این کارو بکنید. این خاصتون هم کردم، می‌خواستم اینو توضیح بدم. توی کارها همیشه دسته‌بندی کنید. من الان نوشتم تو مش، اینو کردم اینجا مش، اینجا برای اینکه ببینید اصلا لازم هم نیست که شما خیلی با جزئیات عجیب و غریبی بنویسید. این هم اسمشو میذارم لاین. کجا رو نوشتم لاین؟ آها ببخشید این انتخاب بود، این یکی شد لاین. لاینه برای این شد. این اسمشو از بذارم ریسامپل. خب این لاینمو اومدم ریسامپل کردم و اینجام تبدیلش کردم به مش. یادتون باشه دیگه از این به بعد خیلی راحت کار میکنید. خب من الان میخوام پوزیشن نقاط اینو تغییر بدم. خب میام تو محور وای، بازم که همش با هم میره. خب حالا چیکار باید بکنم؟ میام اینجا میگم که من میخوام این نقاط همش با هم نیاد جلو. من نمیخوام اینجوری وای به جا، میخوام نصفش بیاد نصفش نیاد، روش کنترل داشته باشم. امروز ما اینو از روش سلکشن رفتیم، الان میخوایم یه ذره با ریاضیاتش بازی کنیم، چیزای جالبی در بیاد. بیایم اینجا از پوزیشن استفاده میکنم، موقعیت مکانی ورتکس ها. در مورد اینکه چرا این 4 گوشه صحبت کردیم دیگه و میدونید که موقعیت مکانی رو بر اساس هر کدوم از اون ایندکس ها، یعنی هر کدوم از ورتکس ها جدا تو خودش داره. پس اول میام این موقعیت رو x و y z رو جدا میکنم. جدا کردم. خب حالا میخوام بگم این x و y رو فقط تو محور y ها ببر. از موقعیت زدش، ببینید از موقعیت زد این لاینی که دارم، این لاین زدش میگیم 3 متر. ببینید این لاین 3 متر. از موقعیت زدش ببر تو آفست ایگرگ رو عوض کن. چجوری؟ مگه اینو مستقیم وصل میکردم تمام 3 تا پارامتر با هم عوض میشد، مؤلفه های وکتورم. پس میگم از اون کامباینه استفاده بکن. حالا نگاه کنید چجوری تایپ میکنیم بچه ها. برای اینکه راحت تر شید میایید اینجا ولش میکنید توی فضای آزاد، بعد کامباین رو که بزنید میگه میخوای این بره تو x, y یا z. خیلی راحت کرده کارو، خیلی سریع شده. من میگم بره توی y. درست شد. پس این دوتا مؤلفه x و z صفر میشه. یه بار دیگه ما اومدیم اینجا، اجازه بدید، از موقعیت مکانی یعنی از x y و z بر اساس ایندکس ها، چون این پوزیشن فقط پوزیشن خالی توش نبود، ایندکس، مشخصات اون ورتکس ها همه چی توشه. اومدیم چیکار کردیم؟ گفتیم بیا مؤلفه های اینو جدا کن به 3 تا محور. زدش رو دادیم توی وای، یعنی گفتیم از بر اساس فاصله z یعنی پوزیشن زدش ما میخوایم تو محور وای ها جابجا بشه. اینجا z رو تبدیل کردم به وای و اینو با من یه وکتور میدمش الان به خروجی. خب چی شد؟ دوباره باید بریم توی اسپریت شیت، بریم تو پوزیشن. من ست پوزیشن رو میفرستم توی گروپ آوتپوت که بتونم از اینجا خروجیامو چک بکنم ببینم چی به چی شده. خب من اینجا اومدم چیکار کردم؟ مؤلفه پوزیشن رو زدش رو در آوردم، گفتم از اون زده رو بکن توی وای، یعنی بیا تو محور وای، هر چقدر زده رفته بالا و اینا جابجا شده تو محور وای ها بهم نشون بده. خب چیکار کرده؟
الان اومده اینجا ببینیم درسته. الان اینجا یکه، اینجا هم یکه. مثلا ببینید اینجوری نشونتون بدم. اینجا نقطه 1 و 1، 2 و 2، 3 و 3. گفته زد صفر 3 وایش این وایش این وایش این. چه جالب. پس من اومدم هر چی زد بوده کپی کردم روی وای ها، روی ایگرگش کپی کردم. ببینید تماما یکی هن. با این ترفند زد رو تبدیل کردم به وای. هی روش تاکید میکنم این چون خیلی مهمه بفهمید چی کار داریم میکنیم. اگر من اینو بیام بندازمش روی ایکس چی میشه؟ تمام زد ها میره روی ایکس ها، یعنی ایکس و زد یکی شد. در حقیقت من دارم مساوی میذارم. نگاه کنید تو محور ایکس الان اومد، اون تو محور وای ها بود، این تو محور ایکس ها. فرقم نمیکنه. میخوایم ولی یه کاری انجام بدیم، فقط ببینیم چی به چیه. میذاریمش اینجا. اگر من بخوام هر کدوم از این نقاط زد به اندازه وای بیشتر بره جلو، از ضرب استفاده میکردم. یادتونه که یا میامدید میگفتید تابع نود ریاضی مینداختینش این وسط و میگفتید مثلا ضرب کن هر یه دونه رو توی یه دونه، که میشد چی؟ هر یه دونه خودش. میتونستید بگید هر یه دونه رو مثلا در 1.5 ضرب کن. هر کدوم از زدها 1.5 برابرش رفته این ور. نگاه کنید اینجا رو تصویری چی تو چه اتفاقی میفته؟ خب معلومه طولش تو محور وای ها بیشتر میشه. خب غیب گفتیم. این ضرب در 1. راه دوم چی بود؟ من بیام از زد بگیرم تو فضای خالی، بگم ضرب میخوام بکنم، اینم بندازم اینجا توی وای ها. ضرب در 1 میشد همونی که بود و تعداد چیزای دیگه. حالا یه چیز جالب بهتون بگم. یه سایتی هست به اسم، بیارمش جلو ببینیدش، اجازه بدید. این سایت مسوی. اگر توابع ریاضی و فرمولا اینا رو یادتون رفته چی جوری بود، این سایت فوق العاده است. یعنی زمان مدرسه اگه ما به این همچین چیزی دسترسی داشتیم خیلی کارمون راحت میشد. مثلا من میگم تابع x به توان 2، نمودارش چی میشه؟ گرافش چی میشه؟ میاد براتون حل میکنه در این تابع x به توان 2. تابع سینوس x چی؟ سینوس x. میگی چیکار کن؟ گرافشو به من بده. حلش میکنه براتون. بعد ببینید به چه روشی. یعنی بچهای دبیرستانی چقدر الان راحت شدن. اینم تابع سینوس x. خب سینوس 2x چی؟ بازم به اون نمودارشو بده. سینوس 2x. خب اینا رو چجوری پیاده سازی کنم تو بلندر؟ ما اینجا یه توابع ریاضی داریم. توابع ریاضیمون که همون نودای ریاضیمونه دقیقاً همین کارو برامون میکنه. مثلا من میام اینجا میگم آقا سینوس اینو حساب کن. وقتی که میشه سینوس دیگه گزینه دیگه ای نداره، فقط یه ورودی داره. پس چرا این اینجوری شد؟ ناقصه. اولا تعداد ورتکس هم، تعداد پوینت هم 10 تاست. این داره کل این رو 10 تا ورتکس نشون میده. تعدادشو میکنم 500 تا ورتکسه. اینجا رو ببینید بچه چه اتفاقی میفته. این تعداد 5 تا نقطه داره. این همینجور زیادش بکنم 10 11 12 تعدادشو میکنم 500. 50 شد 500. طولم کمه برای اینکه بفهمیم چه اتفاقی داره میفته. طول رو زیاد میکنم. پس شد نمودار سینوس. پس من وقتی دارم از این تابعهای ریاضی رو تست میکنید بچه، این نودی که الان بهتون دادم برای تست توابع ریاضی فوق العاده است. یعنی انقدر راحت متوجه میشید این توابع ریاضی چی میشه چون میبینیدشون کامل، دارید خروجیشو میبینید. پس از این همین نود رو برای خودتون بکشید و شروع کنید تمام این توابع رو تست کنید. منم الان چند تاشو بهتون نشون میدم قلقش دستتون بیاد. خب این شد سینوس. کوسینوسش چه شکلی میشه؟ یادتون مونده که دیگه تو دبیرستان از اینجا شروع میشد سینوس و کوسینوس. تانژانت چه شکلی میشه؟ بیایم ببینیم. تانژانت همین شکلی میشه توی کار. تانژانت x
بله بله دقیقا همونه. تانژانت x، این دقیقا همون تانژانت ایکسه. چرا در نمودار اینا به هم وصل نیستن؟ چون این یک لاینه، از این نقطه به اون نقطه که قطع نمیشه بره. این یک کروه، این کرو میاد اینجا، نقطه بعدیش که میاد اینجا از این نقطه به اون نقطه وصل میشه. اینم شد نمودار تانژانت. حالا همینجا نگه میداریم، دوره برمیگردیم تو ریاضی ها بچه ها. اگر اینجا اینو بیارم جلوتر، از اینجایی که تبدیل کردیم تو مشو بفرستم بره، این همون پروفایلی که درست کرده بودیم اینجا. آها حله، این تانژانتی شد. اینجا میام سینوسش میکنم، دوباره ببینید چی میشه. این هم شد سینوسش. خب دوباره برمیگردیم اینجا، خروجی رو میارم اینور که ببینید انداختم ست پوزیشن تو خروجی و بقیه توابع ریاضی با هم کار کنیم. اینا رو باید حتما بخونید، امکان داره تو کار اینا چندتا فلور و سیل و ترانکیت همشون یک شکل بشن. مثلا برم توی فلور ببینید توی محور اینجوری، این حالت پله‌ای، این هم همین. توابعش باید بدونید چه فرقی با هم میکنن. کلمپ هم که قسمت سوم توضیح دادم محدود میکنه بین 0 و 1 خروجی رو، یعنی بیشتر از این نمیشه. یعنی کل نتیجهتون میشه بین 0 و 1 که توی هینتش هم اصلا داره بهتون میگه این بین 0 و 1. نقطه 1 کجاست؟ اینجا 0 و 0، 1 و 1. از اون به بعد دیگه هیچی، محدود کرد. تو سینوس و کوسینوس چه اتفاقی میفته؟ اگه کلمپشو بزنید بین 0 و 1 تموم شد، اصلا دیگه از این وری نمیاد. یعنی شما دیگه منها منفی اینو نمیبینید، فقط بین 0 و 1 هاست. این 1 خط 1، اینم محور 0، خود محور زده، اینم محور 1، فقط بین اینا شد. عین همون کوسینوس، عین همون تانژانت، هر چیزی که میذارید کلم بین 0 و 1. حالا نکته چیه؟ شما خیلی راحت اولا میتونید چیزهای زیادی رو با این تولید بکنید، چون با توابع ریاضی وقتی که یه چیزی رو تولید میکنی عین همونو میتونید مش تیریدیش بکنید، عین همونو میتونید روش اینیستنس برید. نکته اینیستنسه برای ما خیلی مهمه. ببینید من اینجا خروجی میذارم اینجا، از بعد از ست پوزیشن اینیستنس آن پوینت رو میرم، چی بیاد؟ یه دونه کره بندازم روی این، تعدادشم اسکیلش هم کم بکنم. بچه ها ببینید چه بامزه. بذار اینجا یه ولیو بذارم که اینو دستی کم بکنم. ببینید شما از اینجا به بعد دیگه به این توابع ریاضیتون کار دارید. اینو بکنینش سینوس. توابع ریاضیتون کار دارید. اینو بکنینش سینوس. اینجا اینم زیاد بکنید، بذار من اینو ببرم، اینم زیاد بکنید. اینو تعداد 500 تاشو بکنم 50 تا، طولش هم بکنم 10 متر. خب حالا آیا من میتوانم به جای این که بگم یک کره رو بنداز عجق وجق رو بندازم؟ چرا نمیتونم؟ یه چیزی ساختم و کوچیکش باید بکنم. بیام اینجا. الان به ازای هر کدوم از این سینوس ها یه عجق وجق انداختم که این عجق وجق خودش هر کدومش یه انیمیشن داره که این اینجوری میره پایین میاد بالا. نگاه کنید توی سه بعدیش، نگاه کنید دستتون خیلی بازه. پس ما اینا فعلا میوتش میکنیم، بس نمیخوایم. از همین ست پوزیشن میریم توی خروجی. شما
الان بیشتر تمرکزتون رو بذارید روی این سینوسه. خب من اومدم پاور که توانه دیگه، توان 2 این چیز رو بخوام حساب بکنم، تعداد ورتکس رو زیاد کنم، 300 تاش بکنم که این هموار بشه. اینجا این توان 2 نمودار است دیگه. حالا این تو ریاضیه رو اینجا میتونید ببینید دیگه بچه ها. بیارید اینجا هر فرمولی که میخوای. آها اینو میخواستم بگم، این سینوسه، یادم رفت، خوب شد اینو باز کردم. این سینوسه. الان من چجوری سینوس 2x رو حساب بکنم با نمودار، با نودها؟ آقا من اینجا سینوس رو دادم، تعدادش هم بکنمش 30 متر بیشتر ببینیدش، 30 متر. دوباره بیارم اینو. خب اینجا چی بوده؟ این سینوس 2x، این سینوس x دیگه. درست شد، دامنمون کوتاه‌تر شده. خب آقا من اینجا اومدم گفتم این سینوس 2x رو چجوری باید حساب بکنم و سینوس ضرب در 2 رو باید چجوری حساب بکنم. ما دو حالت میتونیم بنویسیم. میتونیم بنویسیم سینوس x ضرب در 2 سینوس x ضرب در 2 و سینوس 2x. اینو نگاه کنید، 1 2 تا، این 1 ولی تعداد بیشتر میشه، یعنی سینوس 5x فقط داره دامنه کارمو بیشتر میکنه تو سینوس 5x. خب بیایم اینجا چک کنیم. اگر من اینو ضرب بکنم، بذارم روی مولتیپلای، ضرب بکنم در 5 و ضرب رو بذارم پشتش، ببینیم چه اتفاقی میفته. اینو میوت کنم. این سینوس چیه؟ 5x. بیایید نگاه کنیم اینجا توی نمودار ما. اینجا چی نوشتیم بچه ها؟ سینوس 5 تا x. این x اینه دیگه، ورودیه به سینوس دیگه. نگاه کنید، ورودیه به سینوس و خروج. ورودیه به سینوس رو اگر ضرب کردید این میشه سینوس 5x. اگر بعد از سینوس، اینو میوتش بکنیم، ببخشید اینو میوتش بکنیم و اینو بیاریمش. اگر بعد از سینوس ضرب 5 کردید میشه چی؟ ضرب در 5. آها، این سینوس x ضرب در 5، 1 2 3 4 5. پس نمودارم رو برد روی 5. 5 برابر شد دیگه. سینوس x بین 0 و 1، 5 برابرش میشه 5 تا. اینجا رو نگاه کنید، اینجا 1 2 3 4 5. اینم ضرب در 1 که میشه خود سینوس x. من این الان اگر وردارم و بذارم چه اتفاقی میفته؟ میوتش بکنم، هیچی. سینوس x رو ضرب در 1 کردم. اما اگر ضرب و قبل از سینوس بذارم میشه ورودی به سینوس. نگاه کنید، این شد سینوس 5x. xش رو ضرب در 5 کردم. دوباره بذارید یه حرکتی بزنیم. سینوس 5x گراف. این سینوس x ضرب در 5. ببینید سینوس x ضرب در 5 برابر شده. الان اینو میذارم اینجا، با هم نگاه کنیم. این چیه؟ سینوس x. سینوس 5x، سینوس، ببینیم چی نوشتیم؟ سینوس 5x، درسته؟ و این چیه؟ سینوس x ضرب در 5. سینوس x، ببینیم چی نوشتیم؟ سینوس x ضرب در 5.
خب حالا سینوس 5x ضرب در 5 چی میشه؟ آیا من باید اگر جفتش رو روشن کنم به همین برسم؟ چک میکنیم. دقیقا همین شد. پس نکته مهم از این سایت یا سایت های مشابه استفاده کنید. سایت مسائل خیلی خوبه. استفاده کنید که ببینید دارید درست کار میکنید یا نه. ذهنی که شما نمیتونید بفهمید چیه، مگه اینکه خیلی ریاضیتون خوب باشه بتونید خودتون حساب کتاباتون رو بدونید. ولی خب این سایت خیلی کمکتون میکنه و میتونید خیلی راحت ازش استفاده بکنید. خب فکر کنم دیگه بسته برای امروز، خستم شدیم. خب امیدوارم این 4 تا یاد گرفته باشید و بتونید تمام فرمول هایی که میخواید و اینجا بنویسید و اینجا پیاده کنید. خیلی راحت این ضرب میشه بیا مثلا لگاریتمش هم بهتون بگم. به جای این بشه لگاریتم. این لگاریتم نگاه کنید ویژد. بیایم اینجا بگیم لوگ x چیه؟ بیاین لوگ x گرافشو بده. اینها دیگه دقیقا همینه. اینها ایت لوگ x2 رو حساب کنید، لوگ x به علاوه سینوس خودتون حساب بکنید و با نودها پیاده کنید، با نودهای ریاضی. امیدوارم بتونید روی این قسمت وقت بذارید. تمام کارهایی که بعداً میکنید به این نودا وابسته است. اگر دوست داشتید سامپل‌ها رو بفرستید، منم تشویق بشم به این که ببینم دارید نگاه میکنید، منم ادامه بدم کارو. ممنونم ازتون. شب و روزتون خوش و کانالمون هم سابسکرایب کنید که ویدیوهای جدید رو بتونید ببینید. موفق باشید.